امشب در 24 ادامه خشونت و درگیری در اعتراضات ضد جنگ در دانشگاه‌های آمریکا. بازداشت حدود 300 معترض در 2 دانشگاه نیویورک، کنگره آمریکا طرحی را برای مقابله با یهودی ستیزی به رأی می‌ذاره. بازتاب انتشار جزئیات جدید درباره قتل نیکا شاکرمی، دادستانی تهران شماری از خبرنگاران کشور رو به خاطر همدلی با گزارش قتل نیکا احضار کرد. تجمعات گسترده روز جهانی کارگر در ایران و کشورهای مختلف جهان، 3 تشکل صنفی فراگیر کارگری و معلمان میگن راه رهایی از استبداد در ایران رو ادامه دادن جنبش زن زندگی آزادی میدونن. این میلیون‌ها جوانی که و نوجوانی که ما در آموزش پرورش در مدارس داریم، جبهه دوست و دشمن کشورشون رو بشناسن. توصیه رهبر جمهوری اسلامی برای افزایش فعالیت آموزشی درباره شناسایی دشمنان نظام، درخواست خامنه‌ای از معلمان برای افزایش آموزش‌های ضد آمریکایی و ضد اسرائیلی در مدارس. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه اعتراضات به جنگ غزه، دانشجویان حامی فلسطینی‌ها در شماری از دانشگاه‌های آمریکا از جمله دانشگاه UCLA در لس آنجلس و دانشگاه کلمبیا در نیویورک با پلیس و دانشجویان حامی اسرائیل درگیر شدند. کاخ سفید در واکنش به این درگیری‌ها گفته مردم حق اعتراض دارند اما باید مسالمت آمیز باشه. در جریان درگیری‌های دیشب در نیویورک، شهردار این شهر گفته حدود 300 نفر در دانشگاه کلمبیا و سیتی کالج بازداشت شدند. به گفته پلیس هدف از حمله به این دانشگاه حفظ امنیت عمومی و متفرق کردن معترضانی بوده که ساختمان همیلتون هال رو اشغال کرده بودند. تقریباً 300 نفر در کلمبیا و سیتی کالج دستگیر شدند. ما در حال رسیدگی به بازداشت شده ها هستیم تا تشخیص دهیم که چه کسانی دانش آموزان واقعی بودند و چه کسانی قرار نبود در آنجا حضور داشته باشند. ما دیروز به این عوامل خارجی با سابقه تشدید شرایط و تلاش برای ایجاد هرج و مرج اشاره کردیم. نه اعتراض مسالمت آمیز، بلکه ایجاد هرج و مرج. اگر حفاظت عمومی از شهر را یک جمله کامل در نظر بگیریم، این اقدام فقط یک کامه است. این لحظه جشن گرفتن نیست. ما هرگز نباید از ابتدا مجبور می‌شدیم به اینجا برسیم. ما نمی‌توانیم در حالی که کودکان در خطر هستند چنین محیط‌های ایجاد کنیم. باید تمام تلاش‌ها برای رادیکالیزه کردن جوانان خود را در این شهر مانند آنچه در سراسر جهان می‌بینیم خنثی کنیم. همکارانم مریم رحمتی از دانشگاه کلمبیا در نیویورک و سمیرا قرایی از دانشگاه جورج واشنگتن همینجا در واشنگتن دی سی با ما هستند. با مریم شروع می‌کنم که محل اصلی درگیری‌ها بوده بین دانشجویان و پلیس. الان وضعیت اونجا در چه حالتی هست و دانشجویان بازداشت شده سرنوشتشون چه خواهد شد؟ آنچه که ما در دانشگاه‌های آمریکا مخصوصاً اینجا در کلمبیا شاهدش هستیم در تاریخ آمریکا کم سابقه بوده. در حال حاضر وضعیت آرامتر هست. این در حالیه که پلیس نیویورک اینجا حضور داره و در داخل دانشگاه هم پر شده از نیروهای پلیس نیویورک که دارن داخل دانشگاه در واقع قدم میزنن و قرار هست تا اواسط ماه می به درخواست ریاست دانشگاه اونجا بمونند. موضوعی که برای دانشجوها و اساتید دانشگاه در واقع غیر قابل قبول هست و میگن این یک وضعیت سوریال هست و در واقع متمم از اول قانون اساسی آمریکا رو نقض میکنه. این رفتاری که در واقع ریاست دانشگاه و پلیس نیویورک شب گذشته از خودشون نشون دادن. همونطور که تو کوتاه اشاره کردی، روز گذشته برای 24 ساعت معترضینی همین ساختمان پشت سر من، سالن قدیمی همیلتون رو اشغال کردن و برای 24 ساعت اونجا بودن و سپس به همین دلیل به درخواست ریاست دانشگاه کلمبیا پلیس به زور متوسل شد و از همین پنجره ها صدها پلیس نیویورک وارد این ساختمان شدند و از بمب صوتی و گاز اشک‌آور استفاده کردند و صدها دانشجو رو در واقع دستگیر کردند. خیلی ها اعتراض میکنن به نوع دستگیری دانش آموزان و اینکه چطور
طور خشونتبار بوده، اما پلیس نیویورک مخصوصا اریک آدامز شهردار نیویورک میگه کسانی که سالن همیلتون رو اشغال کرده بودن کسانی بودن که به دانشگاه وابسته نبودن، به این اعتراضات دانشجویی علیه جنگ غزه هم هیچ وابستگی نداشتند. اینها کسانی بودند که در واقع قبلا تاریخ پرونده های کیفری داشتند و حالا با اتهاماتی مانند ورود غیرقانونی و شرارت کیفری اگر درست گفته باشم روبرو هستند و این موضوعی هست که مقامات ایالات متحده آمریکا رو مخصوصا در کنگره آمریکا نگران کرده و پلیس نیویورک مخصوصا شهردار نیویورک گفته که دانشگاه کلمبیا رو یهودی ستیزی و افکار ضد یهودی فرا گرفته بوده و باید پلیس نیویورک بنا به درخواست ریاست دانشگاه وارد عمل می‌شده. قبلا خود پلیس نیویورک گفته بود که از گارد ملی استفاده نخواهد کرد ولی همینطور هم شد. اما فرداد اون تعداد انبوهی از پلیس نیویورک با لباس ضد شورش که به این خیابان آمستردام و برادوی دیشب ریختند نه تنها دانشجویان رو بسیار نگران کرده بودند بلکه کسانی که شهروندانی که در این منطقه از نیویورک زندگی میکنن. خیلی ها میگن که ورود در واقع پلیس نیویورک بیشتر اونا رو نگران کرده نسبت به اون اعتراضاتی که در 2 هفته گذشته اینجا جریان داشته. اما دقایقی قبل شما هنوز برنامه شروع نشده بود تعدادی از اساتید دانشگاه اینجا حضور داشتند و داشتن شعار میدادند که این در واقع رفتار دانشگاه با دانشجویان با اعتراضات مسالمت آمیز درست نبوده و شعار شرم بر ریاست دانشگاه میدادن و خیلی ها خواهان استعفای خانم شفیق رئیس دانشگاه کلمبیا هستند. به هر حال فرداد این وضعیت همچنین ادامه داره و معترضین میگن که به اعتراض خودشون ادامه خواهند داد. سمیرا، در واشنگتن دی سی هم به خصوص در این دانشگاه جورج واشنگتن در 5-6 روز گذشته اعتراضات ادامه داشته. حالا به خشونتی که در نیویورک دیدیم نکشیده ولی اونجا هم میدونم که تنش‌ها وجود داره. وضعیت الان اونجا چطوریه؟ خشونتی وجود نداره. فردا روز 6 هست که این دانشجویان یا حالا این افراد، چون روشن نیست که آیا همشون دانشجوهای دانشگاه جورج واشنگتن هستند یا نه، اینجا جمع شدن پشت سر من همطور که میبینی چادر زدند و یه مقدار شاید نمیدونم چقدر در تصویر روشن باشه نرده هایی هست که پیشتر پلیس آورده بود و اینها رو دور چادرهای این افراد قرار داده بود. اینها این نرده ها رو برداشتند آوردن وسط محوطه یا این به اصطلاح یارد دانشگاه، اینا روی هم تلمبار کردن و گرد اون این چادرها رو برافراشته کردن که خب بسیار سمبولیک هم میتونه باشه برای این افراد که شکستن اون حصارهایی که پلیس دورشون کشیده در مرکز مقاومت خودشون قرار دادن. همه اینها خیلی سمبولیکه. خشونتی من در این 1 ساعتی که اینجا هستم ندیدم. فضا بسیار آرام هست. چندین تن از اعضای کنگره هم آمده بودن اینجا با دانشجویان صحبت می‌کردن، می‌خواستن فضا رو ببینن. به هر حال درسته که حالا کلمبیا یا UCLA اینها دانشگاهی هستن که درشون ما داریم اعتراضهای بیشتری می‌بینیم یا خشونت بیشتری می‌بینیم، ولی اعتراض اینجا در جورج واشنگتن از این منظر حائز اهمیته که خب به هر حال در جای داره این اعتراض انجام میشه که خانه کنگره هست، خانه نمایندگان ملت آمریکاست و کاخ سفید هست و خب شاید برای افرادی که اینجا جمع شدن راحت‌تر باشه که صدای خودشون رو خیلی ملموس بتونن به گوش اهالی کنگره برسونن یا به گوش دولت مردان برسونن. افرادی که اینجا هستن همه خیلی جوان هستن. بر اساس مشاهداتی که من کردم بیشترشون دختر هستن، یعنی جمعیت دختران فائق هست و جمعیت پسران بسیاریشون شاید زیر 30 سال باشن، سفید پوسترشون زیاد هست. خارجی مثلا آسیایی من کمتر دیدم، عرب بینشون زیاد دیدم، افرادی که عربی صحبت میکنن بینشون زیاد دیدم، اسپانیایی زبان کم دیدم. به رغمی که اینجا خودت بهتر از من میدونی ما در این محوطه DMV در منطقه DC، ویرجینیا و مریلند
تایلند زبان اسپانیایی زیاد میشنویم ولی من اینجا کمتر شنیدم. اینها مشاهدات من از این یک ساعت هست. اما تخمینه ده بزرگی که دکترای حقوقش رو فرداد از همینجا، همین ساختمانی که الان روبروی ماست گرفته همراه من اینجاست، اون بهتر و بیشتر شاید برامون بتونه توضیح بده از اون چه که اینجا داره میگذره. تخمین ابتدا بهمون از این آمدن اهالی کنگره بگو. چه کسانی بودند؟ به چه دلیل آمده بودند؟ دنبال چه چیزی بودند؟ اولا اینکه شهر واشنگتن دی سی چون که طبق قوانین آمریکا در اصل ایالت محسوب نمیشه، شهر تحت نظارت کنگره هست و نظارتش به عهده کمیته اوورسایت کمیتی یا کمیته نظارتی خود کنگره هستش و اونها اومده بودن امروز که شرایط رو ببینن. دلیلش چی بود؟ ببینید دانشگاه جورج واشنگتن یک دانشگاه خصوصی هست، یعنی این تظاهر کننده ها اجازه ندارن الان اینجا باشن، بعد از دانشگاه در از مجوز بگن که نگرفتن و دانشگاه از شهر واشنگتن دی سی درخواست کرده از پلیس واشنگتن دی سی که این تظاهر کننده ها رو از دانشگاه بیرون کنن، به خاطر اینکه الان فصل امتحانات دانشکده حقوق هست و اینکه میر مریل باوزر که میشه شهردار شهر دی سی به پلیس گفته که حق ندارن دخالت کنن و همین باعث شده که کار به کنگره برسه. الان اعضای کنگره حتی چهر خود کمیته هم امروز اینجا بود، با دانشجوها صحبت کردند، در تریبون با خبرنگارها صحبت کردند و گفتن که قرار هفته دیگه یک جلسه کنگره بذارن، یک جلسه رسمی و قرار که شهردار واشنگتن دی سی و رئیس پلیس رو به کنگره بکشن و از استیضاحشون. ولی تامینه با توجه به اون چیزی که حالا در روزهای گذشته تو دانشگاه‌های دیگه دیدیم، بعیده که خود کنگره بخواد وارد بشه. میدونی منظورم چون اینکه خود کنگره بخواد یه اقدامی بکنه برای پراکنده کردن این افراد، با توجه به اون همه حالا بازخورد یا بکلشی که کرد اقدامات پلیس ایالت‌های دیگه. چون مسئله اختلافی که وجود داره مثلا در رابطه با دانشگاه کلمبیا این هست که رئیس دانشگاه از پلیس میخواد، پلیس یا اجابت میکنه بله میگه و میاد اون اقدام رو انجام میده، یا مثل واشنگتن انجام نمیده و گوش نمیده به حرف دانشگاه. در اینجا بعید من میدونم در مورد واشنگتن جورج واشنگتن کنگره بخواد وارد بشه. البته دلیلش اینه که کنگره در اصل بدنه نظارتی بر روی پلیس و شهردار شهر واشنگتن دی سی. این یک چیز کاملا خاص فقط مخصوص شهر واشنگتن دی سی، چون ما فرماندار ایالتی نداریم. در نتیجه وظیفه کنگره هست که این کارو بکنه. ولی بگم که فرق دانشگاه جورج واشنگتن مثلا با UCLA و جای دیگه اینه که خب این دانشگاه خصوصی هست و اینکه آزادی بیان، فرست امندمنت و این چیزها اینجا در اصل کاری برای این تظاهر کننده ها نمی‌کنن. در نتیجه وظیفه شهر هستش که سعی کنه نظم رو برقرار کنه. اگر اینجا یک دانشگاه عمومی بود شاید شرایط فرق می‌کرد. تامینه تو سالها اینجا درس خوندی، دکترات رو اینجا گرفتی، الان چی می‌بینی؟ یعنی می‌خوام اگر از چشم توی نگاه بکنیم که هر روز صبح در زمستون و تابستون و پاییز پا شده اومده اینجا، بالیده توی این فضا درس خونده، بزرگ شده، چه حسی داری از تماشای یه مقدار خب عجیبه دیگه؟ یعنی چفیه میفروختن اون طرف، در یه استندی گذاشتن، دونیشن جمع میکنن، پول از مردم دارن جمع میکنن، غذای مجانی دارن میدن که اصلا معلوم نیست این غذا از کجا داره میاد. چه حسی برای تو داره؟ حسش کاملا یک حس ناراحت کننده و حتی برای خیلی از دوستان من که یهودی هستن حس ترس براش وجود داشته، به خاطر اینکه ببین اولا که ما اونایی که ایران بزرگ شدن، من خودم ایران بزرگ شدم، از این چفیه ها خاطره خیلی بدی داریم. در اصل آدم یک حس خیلی بدی بهش دست میده که این چفیه ها رو میبینه. فکر کن شما از در دانشگاه خارج میشی تو آمریکا، باورت نمیشه که مثلا پرچم فلسطین یا چفیه اولین چیزی باشه که میبینی. و اینکه شما اگر اونجا ببینید مجسمه جورج واشنگتن رو تخریب کردن، پرچم فلسطین رو به دور مجسمه جورج واشنگتن، این به نظر من خیلی توهین‌آمیزه. ببین ما آمریکایی‌ها خیلی افتخار می‌کنیم به جورج واشنگتن. من به عنوان دانشجوی دانشگاهی که به اسم جورج واشنگتن افتخار می‌کنم و هیچ دانشجویی نباید توی دانشگاهی که به اسم این آدم هست احساس ترس بکنه به خاطر دینش، ملیتش. و الان دانشجوهای یهودی و حتی دانشجوهایی که مثلا مثل ما مهاجر هستن، کشوری مثل ایران اومدن، جاهایی که خب به هر حال ما میدونیم حماس و این چیزها ماجراشون چه کسانی پشت این هستن، خب معلومه جریان برای ما خیلی فرق میکنه و این به نظر من خیلی نگران کننده هست و امیدوارم که هر چیز زودتر این مسئله حل بشه. خیلی ممنونم از تو. تخمینه ده بزرگی بود همراه من اینجا. فرداد دانشجوی دکترای حقوق هم اینجا درسش رو تامین تموم کرده. ولی شنیدی از صحبت‌هایی که تامین می‌کرد، یکی از چیزهای عجیبی که من
من میدیدم مثلا دختر جوانی بود که از چفیه به عنوان سوتین استفاده کرده بود و یک شلوار تنش بود با این چفیه. خب این چیزها شاید برای ماها که ایرانی هستیم و یه مقدار اون چفیه بار معنای متفاوت تری برای ما داره، یک معنای دیگری میده. در صحبتام با تحمینا بهش اشاره کردم، غذای مجانی اینجا میدن. به هر حال بر اساس تجربه شخصی که من دارم از گرد همایی یه مقداری عجیبه، یعنی عناصر این اجتماع برای من یه مقدار با هم نامأنوسه. مثلا من در دوران دانشجویی در هلند در یک تظاهرات ضد کاپیتالیستی بودم و اون حال هوا رو میدونم چی هست و بعدتر به خاطر این کار در تظاهرات‌های سازمان یافته دیگری هم حضور داشتم که درش غذا بوده، درش آب بوده. این چیزی که پشت من در جریان هست یک ملغمه از همه این هاست و عناصر نامأنوس زیادی داره. حالا بعد دید که در روزهای آینده شهردار دیسی میدونیم که تصمیم نداره اینها رو جمع بکنه، ولی خواهیم دید که چه اتفاقی میفته. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی از دانشگاه جورج واشنگتن همینجا در پایتخت آمریکا و مریم رحمتی از دانشگاه کلمبیا در نیویورک. در واکنش به افزایش خشونت و تظاهرات در دانشگاه‌های این کشور، مجلس نمایندگان آمریکا طرحی را در جهت مقابله با آنچه یهودی ستیزی در آموزش عالی خوندن به رأی می‌ذاره. در همین حال جمهوری‌خواهان در مجلس نمایندگان چندین کمیته برای تحقیق و تفحص از دانشگاه‌های آمریکا و قطع کمک‌های مالی فدرال به مراکز آموزش عالی که به ادعای آنها از ایدئولوژی تروریستی حمایت می‌کنند رو به راه انداختن. رسانه‌های آمریکایی میگن دموکرات‌ها بر سر پیوستن به این لوایح اختلافات درونی عمیقی دارند. تصاویر زنده داریم از دانشگاه جورج واشنگتن، همون جایی که همین لحظات پیش سمیرا قرایی داشت در اون گزارش میداد. میبینید که معترضان همچنان اونجا هستند و پلاکاردی این دو نفر در دست دارن که میگه تمام چشم‌ها روی غزه هست. معترضان در بعضی از دانشگاه از جمله در UCLA در کالیفرنیا در شهر لس آنجلس و همونطور در دانشگاه کلمبیا جایی که مریم رحمتی از اون گزارش میداد دیشب با نیروهای پلیس درگیر شدند. در دانشگاه کلمبیا دست کم دانشجویان به یکی از ساختمان‌های این دانشگاه ورود کردند و برای ساعاتی اون رو به اشغال خودشون درآوردن که با واکنش پلیس روبرو شد. اینجا در واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا کم و بیش شرایط آرام بوده. نیروهای امنیتی تا این لحظه مداخله خاصی نکردند و تظاهرات دانشجویان هم ادامه داره. همکارانم آرش علایی از کنگره آمریکا و نیلوفر منصوری از دانشگاه UCLA در لس آنجلس با ما. اول بریم سراغ آرش و این طرح‌های مختلفی که دارن به مجلس این میبرن برای هم مبارزه با آنچه که یهودی ستیزی میگن، هم کم کردن کمک‌های فدرال به دانشگاه‌ها. چه میدونیم در مورد اونها آرش؟ ببینم اون لایحه‌ای که در مورد یهودی ستیزی است که توسط دو نماینده از هر دو حزبی که آقای مایکل لالر از حزب جمهوری خواه، کسی که پشت لایحه مهسا هم بود، ایشون یکی از منتقدین سرسخت جمهوری اسلامی و منتقدین سرسخت بنیادگرایان اسلامی است، و دیگری آقای تورس، ایشون هم از ایالت نیویورک از حزب دموکرات. امضای 40 و خورده نفر زیرش هست، 13 تاشون دموکرات هستند. در آمریکا قوانین اجازه میدن به دانشجویان که بخواهند به صورت آزادانه ابراز عقیده کنن، هر حرفی دارن، هر ایده‌ای دارن، حتی اگه میخوان توهین کنن بر کسی آزادن که این کار رو انجام بدهند. الان نگرانی در مورد افزایش تعداد گروه‌هایی است که اینجا در کنگره آمریکا میگویند معلوم نیست ارتباطاتشون به کدوم کشور یا کجاست و در حال رادیکالیزه کردن دانشجویان آمریکاست و ما که از جمهوری اسلامی میاییم اصلا برامون متعجب کننده نیست. شما نگاه کنید ببینید در چقدر از این دانشگاه‌ها در ایران، دانشگاه‌های برتر ایران، چه از زمان شاه و چه بعد از اون، دفترهای مختلفی مثل دفتر تحکیم وحدت و تمام این دفتر بسیج دانشجویی پشت سر همین دفاتر یهو تو این دانشگاه‌ها ثبت شد برای رادیکالیزه کردن دانشگاه. و چقدر دانشجویان ایرانی چشم‌گوششون باز شد. ایرانیان چقدر واقعا وقتی من نگاه میکنم از لحاظ شعور سیاسی از خیلی از این آمریکایی‌ها جلوترن که بتونن تا تهش رو بخونن. مسئله اصلی این است که اگر این دوستانی که میروند، حالا بعضیاشون در این شهر هستن، بعضی از این دانشجویانی که میروند
در دانشگاه‌هایی که شهریه هر ترمشون 35 تا 60 هزار دلار هست. خیلی از این دانشجویان رو پولش رو مامان باباشون میدهن یا بعداً ممکن است قرض بگیرن، دولت آقای بایدن بیاید نصف بیشترشون رو ببخشد به افرادی مثل این که میآیند در دانشگاه‌ها جلوی درس خوندن دانشجویان دیگر رو میگیرن، جلوی دانشجویان یهودی رو سد میکنن و بعد هم یک کارهایی میکنن که اگر قرار هست اینها بخواهند برای غزه و مردم غزه کمکی انجام بدن یا بخوان اطلاع رسانی بکنن، این راهش نیست. راهی که شما برید جلوی دانشگاه رو ببندید، جلوی دانشجوها رو سد کنید، جلوی بزرگراه‌ها رو ببندید، ترافیک مردم میخوان به سر کارشون برسن، مگر اون که اون چیزی که آقای بیل ماهر خبرنگار سرشناس و یکی از منتقدین لیبرال، خود ایشون لیبرال هستن، برنامه هفته پیششون هم گفت مگر این که این دانشجوها قصدشون کمک به مردم غزه نیست، قصدشون است که نظرها رو فقط به خودشون جلب کنن. چون الان اینها تصمیم گرفتن که بیاین در دانشگاه‌ها و اعتراض کنن، همه دنیا باید حواسشون به اونها باشد و حقش هم دارند در آمریکا و میتونن انجام بدن. منتها نکته اصلی این است که برخی از این افرادی که حتی امروز پس از جلسه کنفرانس خبری شهردار نیویورک آقای اریک ادمز رئیس پلیس بهش اشاره کرد، تعداد زیادی از افرادی که دیشب در دانشگاه کلمبیا و دانشگاه دیگر در نیویورک دستگیر شدن اصلا مال دانشگاه نیستن، دانشجو نیستن، میانگین سنیشون بین 40 تا 50 سال هست، بعضیاشون اسلحه آورده بودن در اون محیط دانشگاه و این داستان ها خیلی راحت میتونه از کنترل خارج شه. آقای اریک ادمز هم بهش اشاره کرد، ایشون شهردار دموکرات و سیاه‌پوست نیویورک هست که امروز ایستاد و گفت اجازه نمیده پرچم هیچ کشور دیگه‌ای بالای سردر یکی از ساختمان‌های دانشگاهی در آمریکا غیر از پرچم آمریکا بالا باشد. ایشون گفت عذرخواهی میکنم اگر احساس میکنید که من زیاده از حد مفتخرم به آمریکایی بودنم، اما عموی من در جنگ برای این کشور کشته شده است و من اجازه نمیدهم که خون آدمایی که قبلا واسه آزادی در این مملکت ریخته شده پایمال بشه به این صورت. و خیلی ها حتی در حزب جمهوری خواه امروز رو بهترین روز شهرداری اریک ادمز خوندن در طول 2 سال گذشته که ایشون به شهرداری نیویورک رسیده است. پلیس منتظر بود، پلیس نیویورک مشخصا برنامه داشت چگونه بریزد، چگونه چه کسایی رو دستگیر بکند. دیدید از دماغ کسی خون هم نیامد، حدوداً 300 نفر همونجور که شما میگی دستگیر کردن و الان افرادی که امروز در جلسه کنفرانس خبری پلیس بودند و داشتن توضیح میدادن به خبرنگارا قریب به اتفاقشون دموکرات بودن. این تمام اون افرادی که اظهار نگرانی میکردن از نفوذ گروه‌های جهادی در خیلی از این دانشگاه‌ها از حزب دموکرات بودن. بنابراین الان به نظر میاد در کنگره آمریکا هم تا حدودی چشم و گوششون باز شده نسبت به این مسئله، ضمن اینکه کمیته‌های تحقیق و تفحص متعددی هم راه انداختن برای اینکه ببینن چرا در دانشگاه‌های آمریکا یهودی ستیزی به این حد افزایش پیدا کرده. نیلوفر، در نیویورک دیدیم که خشونت‌ها زیاد بود، می‌دونم در UCLA هم درگیری‌ها کم نبوده، وضعیت الان اونجا چطوره؟ خب فرداد، الان که من رسیدم ظاهراً جو دانشگاه آرومتر شده. میبینم که نیروهای پلیس از شب گذشته همچنان اینجا مستقر هستند. این چادرنشینانی که دیروز هم من اینجا با هم صحبت کردیم همچنان سر جاشون هستن، انگار گویا قرار نیست جای دیگری برن. تخت چوب هایی که شب گذشته شکسته شده امروز دیدم که جمیعاً در حال مرمت و تعمیر این تخت چوب ها هستند. دیدم که از سمت راست چادرها مقدار زیادی آب و خوراک و غذا برای اونها آورده شده. حالا اینجا بحث تامین مالی هزینه های خوراک و هزینه های در واقع اقامت این بست‌نشینان اینجا هم مطرح میشه که خب در رسانه ها هم ما میبینیم که این سوال مطرح شده که حالا از لحاظ مالی چه گروه‌هایی این ها رو تامین میکنن. حالا که تخت چوب ها پایین افتاد و من امروز تونستم که تعدادی از در واقع بست‌نشینان رو، دانشجویان معترض به جنگ در غزه رو ببینم و به دنبال حالا گروه‌هایی بودم که شاید فارسی زبان باشن، افراد فارسی زبان، دیدم که بسیاری از اونها حتی دانشجو نیستن، یعنی سن و سالشون به یک دانشجوی UCLA نمیخوره. شاید سن و سالی بین 40 تا 55 سال. من چندین نفر رو دیدم که در بین اونها حضور داشت با شفیه، حالا صورت‌های پوشیده و بدن‌هایی که در واقع با پرچم فلسطین پوشیده شده. اما خیلی کوتاه اگه بخوام اشاره کنم، همونطور که در خبرها هم آمده، شب گذشته درگیری
درگیری بسیار شدیدی از لحاظ فیزیکی بسیار خشونت‌آمیز صورت گرفت. اینجا خب افراد نقابدار سیاه‌پوشی که گویا گفته شده حامی اسرائیل هستن اینجا حمله کردن، یورش بردن به این میله‌ها، به این تخته‌ها. درگیری بدن به بدن و تک به تک شدیدی ایجاد شده. اتفاقی که افتاده دیشب و عجیب بوده اینه که اصلا نیروهای محافظ در UCLA وارد عمل نشدن و تماشاچی بودن تا اینکه مسئولان دانشگاه زنگ میزنن به LAPD و درخواست مداخله مستقیم میکنن از پلیس لس آنجلس. اونجا بود که پلیس وارد دانشگاه UCLA میشه و خب با اسپری فلفل سعی میکنه که جمعیت رو متفرق کنه. در واقع خواست دانشگاه بود که LAPD وارد بشه. انتقادی که دانشجویان دارن هم همینه که چرا در واقع این دانشجویان معترض دارن اینه که چرا امنیت ما این گونه تامین نشد، چرا محافظ دانشجویان نیستن مسئولان دانشگاه. و البته خب ما میدونیم که بسیاری از ناحیه سر و چشم دیشب زخمی شدن، مجروحان بسیاری به جای گذاشته حادثه شب گذشته که در تاریخ دانشگاه UCLA واقعا چنین واقعی نادره و به ندرت پیش اومده. کریم بس شهردار لس آنجلس از جمله کسانی بوده که واکنش صریحی داشته نسبت به این واقعه و گفته که چنین واقعه‌ای در دانشگاه، در فضای دانشگاه شنیعه و توجیه ناپذیر. ما باید ببینیم که طی روزهای آتی مسئولان دانشگاه UCLA واقعا میخوان چه سیاستی رو اتخاذ کنن تا این اوضاع رو اینجا کنترل کنن، به خاطر اون وقایعی که روزهای گذشته اتفاق افتاده. جلوی دانشجویان یهودی گرفته شده، متوقفشون کردن، نگذاشتن که وارد ساختمان‌ها کلاس‌های درس بشن. خب این اتفاقات معمول نیست، خیلی ستیزه جویانه است و در فضای دانشگاه امریکا چنین اتفاقهای کاملا غیر روال، غیر معموله و باید دید که چه سیاستی اتخاذ خواهد شد. ممنونم از هر دوی شما. نیلوفر منصوری از لس آنجلس دانشگاه UCLA و همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. همچنان که داریم صحبت می‌کنیم همین حالا هم تظاهرات دانشجویی در بسیاری از دانشگاه‌ها از جمله اینجا در واشنگتن دی سی در دانشگاه جورج واشنگتن ادامه داره. محمد قائدی مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای قائدی، الان یک مقدار زیادی بحث روایت هاست که چقدر دانشجو هستن، چقدر دانشجو نیستن، چقدر کمک‌های خارجی داره میشه نمیشه، کی بهشون غذا میده نمیده، ولی اینها جزئیات هست. از بیرون وقتی نگاه می‌کنیم مخصوصا خارج از ایالات متحده آمریکا، به خصوص در مورد دولت‌هایی که متخاصم هستن با آمریکا مثل چین و روسیه و ایران، تصویری که الان منعکس می‌کنن این هست که ببینید اینجا در مهد آزادی، در مهد آزادی بیان جهان دانشجویان رو میزنن به خاطر اظهار عقیده. خب به همین دلیله که تحلیلگرایی دعوت میشن برای اینکه بتونن تصویر کاملتری رو بدن و من میخوام تصویر کاملتر به شما بدم. اولا که اگر که بخوام مقایسه کنیم با جاهایی مثلا مثل ایران، شما دست هیچ کدوم از این پلیسا سلاح جنگی نمیبینید یا تفنگی که باش بخوان ساچمه بزنن و چشم معترضین و دانشجوها رو کور کنن نمیبینید. من دیروز با دانشجوهایی که توی جورج واشنگتن هستن صحبت کردم. دو دسته دانشجوان، یک بخشی تو اون بخشی که خانم قرایی دوربین نشون میداد اون پارکیه که در واقع کنار دانشگاه قرار داره و متعلق به دانشگاه، یک بخش دیگه هم در خیابان هستن. با هر دو که صحبت میکردم میگفتن که پلیس اینجاست برای اینکه از ما محافظت کنه. با پلیس که صحبت کردم همین رو من گفت و دانشجوها گفتن که اون بخشی که تو خیابون بودن گفتن که ما ساکن دی سی هستیم، خیابان برای ماست و پلیس اگر که بخواد ما رو اخراج کنه باید 2 تا اخطار به ما بده و اگر 2 تا اخطار بده ما از اینجا خواهیم رفت. اون بخشی هم که در حیات در پارک کنار دانشگاه بودن اونها میگفتن که 7 دانشجو مجموعاً تعلیق شدن و که احتمال برگشتشون هست چون اخراج نشدن. در کیس کلمبیا ما دانشجوی اخراجی هم داریم و اینا تعلیق شدن و بقیه دانشجوها اونجا حضور دارن. دانشگاه هم داره ازشون در واقع محافظت میکنه، فقط ورود به بعضی از ساختمان‌ها محدود شده. این بنابراین موضوع اول. موضوع دومی که تمام اتفاقاتی که داره میفته رو این دانشجوها در آینده میتونن شکایت کنن از پلیس، از شهردار، برن در دادگاه‌ها این قضیه رو پیگیری کنن. مثلا شما در کیس مثلا جورج فلوید میبینید که دادگاه حکم داد بر علیه اون کسی که چیز کرده بود، یا در کیس ریانا تیلر مثلا در فلوریدا. بنابراین اینجا یک اعتمادی به قوه قضاییه وجود داره برای اینکه بعداً این شکایت‌ها رو پیگیری کنه. یک گروه ذی‌نفوذ اینجا وجود داره که خیلی معروف ACLU که از آزادی‌های مدنی شهروندان حفاظت میکنه. یکی از 10 گروهیه که در واقع از اینها محافظت میکنه و قدیمی‌ترین و بزرگترینشون هست. وکلا به شکل رایگان از دانشجوها در دادگاه‌ها دفاع خواهند کرد و این کیس رو پیگیری خواهند کرد. اما یک موضوعی که وجود داره اینه که
آیا این چقدر آزادی بیان در دانشگاه، چقدر دانشجوها میتونن آزادی بیان داشته باشن؟ آیا یهود ستیزی هم میتونه به عنوان آزادی بیان تلقی بشه؟ در این مورد کنگره داره صحبت‌هایی رو میکنه، حتما این موارد هم به دادگاه خواهد رفت. اینا در نهایت احتمالاً به شکل یک کیسی به سوپریم کورت یا دیوان عالی میره و در اونجا دیوان عالی در مورد آزادی بیان و یهود ستیزی و اسلام ستیزی و اینها نظر خواهد داد، چیزی که باز در چین و ایران و اینها ما فاقد همچین وضعیتی هستیم. اما دو عنصر مهم دیگه هم هست، یکم رسانه هاست. شما می‌بینید که در تمام اینها دوربینا به دست، رسانه‌های آزاد حضور دارن کاملا اینها رو مستند میکنن و هیچ چیزی پنهانی نیست. و در نهایت اینکه پارسال بعد از قضایای مربوط به مرگ جورج فلوید 8000 تظاهرات در سرتاسر آمریکا برگزار شد. بسیاری از شهروندان خواستار این شدن که در این تظاهرات که پلیس رو میگفتن دیفاند کنید، یعنی بودجه‌های پلیس رو کم کنید. در بسیاری از شهرهای آمریکا چون پلیس زیر مجموعه پلیس در واقع ایالتی زیر مجموعه ایالت و شهردار شهرهاست و اینا، این اتفاق افتاد. یعنی خودم دموکراسی، خود مردم در مورد اینکه پلیس چگونه باید آموزش ببینه تصمیم میگیرن و میتونن بودجه رو کم کنن. توی جاهایی هم متوجه شدن که اشتباه کردن، دوباره بودجه پلیس رو برگردوندن. من فکر نمی‌کنم در چین و ایران و روسیه شهروندان این امکان رو داشته باشن که به شکل مستقیم در اداره پلیس هم نقش ایفا کنند. ولی بالاخره این شکاف الان خیلی عیان هست و وجود داره. یک دانشگاه، دو دانشگاه هم نیست، در ایالت‌های مختلف داریم می‌بینیم این اعتراضات در جریان هست. فقط با برخورد آیا میتونن بالاخره به نتیجه برسونن این اعتراض‌ها رو، یا فکر میکنید در یک مقطعی مخصوصا اینجا در واشنگتن دی سی که اتفاقا خانه کنگره هم هست ممکن اتفاقا اعتراضات اونها به خصوص مثلا توسط نمایندگان لیبرالتر شنیده بشه؟ خب در خصوص اولا دانشگاه جورج واشنگتن من فکر نمی کنم این مشابه کلمبیا یا UCLA به خشونت بکشه به دلیل تفاوتایی که وجود داره. اما آیا این صدا شنیده خواهد شد؟ من میخوام از دو تا واقعی تاریخی استفاده کنم. ما دانشجوها در دهه 60 اینجا در همون دانشگاه کلمبیا تظاهراتی داشتن بر علیه جنگ آمریکا در ویتنام و در دهه 80 تظاهرات‌های متعددی داشتن تو سالهای مختلف بر علیه نظام آپارتاید در آفریقای جنوبی. در دهه 60 خشونت بیشتر بود، یعنی 4 دانشجو کشته شدن، اما در نهایت صدای دانشجوها به افکار عمومی منتقل شد، جنبش‌های ضد جنگ تقویت شد و آمریکا ناچار شد که سیاست خارجیش اونجا تغییر بده. در دهه 80 هم دانشجوها اتفاقا خواسته‌های خیلی شبیه به همین خواسته‌ها رو داشتن. در نهایت 1986 تونستن 155 دانشگاه رو در واقع متقاعد کنن که بودجه‌هایی که سرمایه‌گذاری می‌کنن در شرکت‌هایی که با آفریقای جنوبی ارتباط دارن این بودجه‌ها رو قطع کنن. همین دایوستمنتی که امروز ازش صحبت میشه اون روز اتفاق افتاد و 1986 هم آمریکا قانون‌گذاری کرد در خصوص این. بنابراین این صداها آیا شنیده خواهد شد؟ بله. سیاست خارجی آمریکا 6 تا سورس یا منبع داره. 3 تاش داخلی هستن، یعنی کنگره است، رئیس جمهور و بوروکراسی. 3 تاش خارج از دولت هستن، افکار عمومی، رسانه هاست و گروه‌های فشارن. این شروع یک چیزی میتونه باشه که خیلی الان کوچیکه ولی میتونه افکار عمومی رو در بلند مدت تحت تاثیر قرار بده، شکل بده و اون هم سیاست خارجی آمریکا رو شکل بده. همینطور رسانه‌ها هم الان با پوششی که دارن میتونن روی سیاست خارجی آمریکا اثر بگذارن. خیلی ممنونم از شما محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن با ما. حین صحبت‌های آقای قائدی اتفاقا تصاویر دانشگاه جورج واشنگتن هم می‌دیدید. در گوشه دیگری از دنیا هم اعتراضاتی در جریان به دلیل دیگر. در تفلیس گرجستان چند روزی است که معترضان به خیابان‌ها آمدند در اعتراض به قوانینی که بسیار نزدیک به روسیه خوانده شده. این اعتراضات چند روز گذشته در خیابان‌های مختلف تفلیس و شهرهای مختلف گرجستان دیده شده. همین حالا تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از پایتخت گرجستان و نارامی و اعتراضات معترضان به قوانینی که میگن این کشور رو بیش از گذشته به روسیه نزدیک میکنه. دادستانی تهران اعلام کرده علیه تعدادی از خبرنگاران و فعالان رسانه‌ای که با گزارش BBC جهانی درباره قتل نیکا شاکرمی اظهار همدلی کردند اعلام جرم کرده و براشون پرونده قضایی تشکیل داده. خبرگزاری قوه قضاییه گزارش داده که این خبرنگاران به دلیل انتشار مطالب کذب، توهین‌آمیز و تبلیغ علیه نظام احضار شدند. در این گزارش به تعداد و نام خبرنگاران احضار شده اشاره نشده. شمار قابل توجهی از فعالان رسانه‌ای کاربران شبکه‌های اجتماعی درباره این گزارش واکنش نشون دادند. شاهزاده
رضا پهلوی در شبکه اجتماعی اکس نوشته مرتکبان جنایت علیه نیکا شاکرمی و مسئول اصلی اون علی خامنه‌ای به دست عدالت سپرده خواهند شد. او گفته در کنار خانواده نیکا خواهد ایستاد. حامد اسماعیلیون عضو انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز PS 752 هم گفته نه بخششی در کار نه فراموشی و قاتلین جنایتکار نیکا سرانجام مجازات میشن. نرگس محمدی فعال حقوق بشر هم نوشته جمهوری اسلامی چه رسوا حکومتی است که زنان رو به بهانه موهاشون بازداشت، زندانی و سرکوب میکنه و همزمان به همون زنها تعرض جنسی میکنه. یلدا معیری، عکاس خبری از واشنگتن دی سی. با ماست. خانم معیری، از تجربه شخصی خودتون به ما بگید در موارد این چنینی که چطور حکومت برخورد میکنه با روزنامه‌نگاران و عکاسان و اهالی رسانه. برخورد همیشگی قطعا مبنی بر سرکوب و در واقع تهدید و ارعاب بوده و در تمام دورانی که من کار کردم این داستان وجود داشته. اما در مورد وقایع بعد از انقلاب مهسا یک تفاوتی که داشت و اون چیزی که من خودم با چشم خودم دیدم مبنی بر تعرضی بود که به زنان انجام میشد. این در واقع به شکل یک کلیدواژه وجود داشت و تقریباً تمام بازداشتی هایی که من دیدم، حالا اگر نگم تمامشون ولی 90% بازداشتی هایی که من در زندان و بازداشتگاه دیدم کسانی بودن که مورد تعرض قرار گرفته بودن. این تعرض نه فقط از طریق در واقع مأمورین مرد بلکه از طریق مأمورین زن هم انجام شده بود و به شکل یک کلیدواژه انگار که در این اعتراضات قرار بود انجام بشه که در واقع ذهنها رو ببره به سمت اینکه خب حالا زنانی که میخوان بی حجاب باشن در واقع به دنبال روسپیگری و موارد دیگه‌ای هستن و از این قضیه استقبال خواهند کرد و این در واقع یک جور سرزنش و شماتت اونها هستش. چقدر فکر میکنید که اتفاقا این گزارش مفصل BBC دوباره احیا کرده تا اندازه زیادی اون آگاهی عمومی رو در مورد اتفاقاتی که افتاد؟ چون خیلی از این داستان‌ها روایت‌های شخصی بوده، شاهدان عینی بودن که گزارش دادن، ولی بالاخره وقتی یک رسانه معتبر بین‌المللی گزارش این چنین مفصلان هم به نقل از کسانی که در داخل همون سیستم هستن منتشر میکنه، به نظر میاد تاثیرش خیلی بزرگتر هست. کمان که در همین 24 ساعت گذشته دیدیم چقدر از چهره‌های نزدیک به جمهوری اسلامی واکنش نشون دادن. من همین اول اعلام بکنم که من اطلاعی واثقی درباره صحت و سقم گزارش BBC جهانی ندارم، به خصوص با مباحثی که الان میدونید مطرح شده مبنی بر شماره نامه‌ها و بایگانی و اینها که در نامه وجود نداره. من اطلاعی یعنی راستی آزمایی در این زمین نکردم و اطلاعی ندارم. اما اون چیزی که ما دیدیم در جریان انقلاب مهسا، چیزی که به عینه دیدیم، بازداشتی هایی که خودمون با چشم دیدیم و اتفاقی که برای خود من افتاد، این تعرض و این خشونت بسیار شدید چیزی بود که عیان بود. حاکمیت یک کاری که در واقع انجام میده اینه که موارد رو برعکس میکنه و برای برعکسش در واقع یک بیانیه ضدی صادر میکنه. از روز اولی که من درباره خودم بحث تعرض رو مطرح کردم از کلمه تجاوز استفاده نکردم. الان خبرگزاری میزان و بقیه جا مرتبا بیانیه میدن که تجاوزی صورت نگرفته. من به شخص آن چیزی که من با چشمای خودم دیدم، من تجاوزی ندیدم، ولی تعرض به همه زنان تقریبا میتونم بگم به همه صورت گرفته و این چیزی بود که در زندان‌ها و بازداشتگاه‌ها کاملا محرز بود و اسناد و مدارکش هم قطعا در دست خودشون وجود داره. ممنونم از شما یلدا معیری، عکاس خبری از واشنگتن دی سی. همزمان با روز اول ماه مهر، روز جهانی کارگر، سندیکای کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی تهران از شرایط معیشتی غیرقابل تحمل کارگران ایرانی انتقاد کرده. این نهاد کارگری در گزارشش از ناامنی شغلی، قراردادهای کاری موقت و دستمزدهای پایین و معوقه همزمان با هزینه‌های نجومی انتقاد کرده. سندیکای کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی تهران به سرکوب فعالان کارگری و صنفی هم اعتراض کرده و خواهان آزادی زندانیان سیاسی شده. همزمان به مناسبت روز جهانی کارگر و روز معلم تجمع‌هایی هم در تهران و برخی شهرستان‌ها برگزار شد.
بیماری تورم برای جان مردم شورای عالی کار حامی سرمایه‌دار شورای عالی کار حامی سرمایه‌دار شورای عالی کار حامی سرمایه‌دار شورای عالی کار شماری از مخاطبان ایران اینترنشنال هم درباره مشکلات کارگران و معلمان و همزمان با نبود امنیت شغلی گفتند. بازنشسته هستیم با یه خانواده 4 نفری. حقوقی که به من میدن به زحمت تا 15 هر ماه میرسه و خرج کردن این حقوق واقعا کار پر زحمتیه که چجوری مدیریتش کنیم. حالا بعضی از 15 به بعد یا اینکه قرض قوله میکنن یا بعضی از اندوختهایی که دارن استفاده میکنن. اینو مقایسه کنید با حقوقهای خودشون و افزایش بودجه‌ای که برای خودشون در نظر گرفتن که وقتی نگاه میکنید سر آدم سوت میکشه که برای خودشون و فساد داخلیشون چه چیزایی در نظر میگیرن. وقتی که میگیم حرف از تحریم میزنن. تحریم کجاست؟ خودتون مگه نگفتین که ما تحریم ها 20% بقیهش مدیریتیه، دزدی، فساد، چیزایی که توی این حکومت داریم میبینیم شاید توی هیچ جای دنیا نباشه. به امید پیروزی و آزادی تمام ایرانی‌ها. تا زمانی که من معلم، من نیروی نظامی انتظامی، من کارگر، من پرستار از دغدغه معیشت و منزلت و رفاه رو داریم و هیچ گوشی برای شنیدن این حرفا نیست، در روی این پاشنه میچرخه و تا زمانی که دیوید کامرون، جوزف بورن، جو بایدن صدای مردم رو مبنی بر تغییر نمیشنون، ما چه انتظاری هست، چه آینده و چشماندازی هست که بتونیم به خواسته های به حق و بدیهی خودمون برسیم. رهبر جمهوری اسلامی در دیدار با گروهی از معلمان درخواست کرده با تبلیغ آنچه مصالح بنیادین حکومت در مدارس خوانده، فعالیت آموزشی درباره دشمنان جمهوری اسلامی افزایش پیدا کنه. علی خامنه‌ای بر آموزش‌های ضد آمریکایی و ضد اسرائیلی در مدارس کشور تاکید کرده. اگر این میلیون‌ها جوانی که و نوجوانی که ما در آموزش پرورش در مدارس داریم، اینا مصالح بنیادی نظام رو بشناسن، مصالح کشورشون رو بشناسن، جبهه دوست و دشمن کشورشون رو بشناسن، مسائل اساسی مورد نیاز کشورشون رو بشناسن. دیگه تبلیغات دشمنان و این همه تلاش میلیاردی که دارن میکنن برای تبلیغات و اینها و گمراه کردن افکار عمومی کشور دشمنان دارن انجام میدن، خلص خواهد شد. علی افشاری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. چطور می‌بینید از یک طرف حرفای علی خامنه‌ای رو و بعد از اون طرف اعتراضات و اعتصابات کارگری رو که در خیابان‌ها داریم می‌بینیم؟ خب این کاملا نشون میده دو تا دنیای موازی جدا از هم. به نظر من جمهوری اسلامی در قرن 15 خورشیدی عملا تحول پیدا کرده به نظام سیاسی کاملا متفاوتی. حالا قبلا سعی می‌کرده که اکثریت رو با حاشیه برونه، الان داره حکومت رو در یک دنیای کاملا گسسته از اونها اداره میکنه و به نظر من حالا جدا از اینکه ما دولت مافیایی اقلیت رو داریم، واستراو هاول یه مفهومی داره برای پسا توتالیته
توتالیتر. برای مثلا نظام چکسلواکی رو بعد از اینکه مداخله نظامی شوروی سابق و اینها، میگه این نظام‌ها دیگه در اون اقتداری نیستن که خیلی علنی و آشکارا اون برآوردهای ایدئولوژیک خودشون رو تبلیغ بکنن، میان زیست در دروغ و درویی رو بر جامعه تحمیل میکنه. الانم خامنه اینه، خودش میدونه که این نظام باوری که میگه نه تنها اکثر جامعه باش مخالفه، بلکه منزجر هستن از اون و این انزجار هم هی داره بیشتر و بیشتر میشه، ولی اون اعتنایی نداره و یه جوری هم شرایط ترسیم میکنه که هیچ مشکلی نیست و همه چیز بالاخره اوضاع خوبه. ولی خب به هر حال اونایی که مردمی دارن زندگی میکنن، کارگرها میتونن که نه هم در زیر فشار شدید معیشتی هستن، هم کرامت انسانی، شأن صنفی اونها رعایت نمیشه. من یه کوتاه توضیح بدم، چون من خودم هم دکترامو دانشگاه جورج واشنگتن گرفتم، هم اونجا درس میدم. این فضا در دانشگاه جورج واشنگتن فضای جدیدی نیست، در جنبش دانشجوی آمریکا هم نیست. حالا طبیعتا کسانی که قضا را از زاویه ایران میبینن به برداشت غلطی میرسن. اینکه چفیه روی مجسمه جورج واشنگتن کسی میندازه به معنای توهین به جورج واشنگتن نیست. غذاهای سبکی که میارن، این برنامه‌ها رو تشکل‌های دانشجویی اونجا سازماندهی میکنن، خود دانشجوها دونیت میکنن، غذاهای خیلی سبکی هم هست. فکر نکنه همه دارن به اونا مثلا چلو کباب سلطانی میده. خیلی امور رایجی هستن. بخشی از خود اونا هم یهودیانی هستن که معترض دولت اسرائیل هستن. این اعتراضات در کل آمریکا که در 23 ایالت در بهترین دانشگاه‌ها، نخبگان، بدنه اصلی معترضان جریان اصلی مینستریم آمریکا هستند، اینها اکثرشون هوادار حماس نیستن. خیلی روشن و آشکارا موضعشون انتقاد و اعتراض به رفتار دولت اسرائیل، به کشتار غیر نظامی ها در نوار غزه است و از همه مهمتر میخوان دولت آمریکا سیاستش در مورد اسرائیل تغییر پیدا کنه. حالا اون جریانایی که حامی این سیاست، یعنی حمایت یک جانبه هستن از استابلیشمنت امنیتی نظامی، حزب جمهوری خواه و لابی های اسرائیل، راه افتادن و به غلط دارن میگن که اینها هواداران حماس هستن یا اینها دارن یهودی ستیزی میکنن. ممکنه در برخی صحبت ها بیاد، ولی اون تشکل های دانشجویی سازمان دهنده بارها گفتن ما موضع علیه اسرائیل و غیره علیه اسرائیل و علیه یهودیان نداریم. این رو گفتن خیلی روشن و آشکارا. بخششون هم یهودیان، منتها اون طرف هم ما مشکلات بالاخره اسلام ستیزی غیره هم داریم. یعنی فلسطینی‌ها معترضن، عرب هم معترضن. بیش از 200 شکایت توی آمریکا ثبت شده از طرفین. منتها در دانشگاه مالی جمهوری اسلامی میگه مسئله آزادی بیان نیست. مثلا همین کمپ‌ها، اردوگاه‌های چادریه که بالاخره رؤسای دانشگاه اعتراض کردن، ولی تحت تاثیر این رویارویی طرفینه. جنبش دانشجویی آمریکا از 1960 این مستند کارنامه داره در اعتراض به اشغالگری اسرائیل. امری برای امروز نیست. کاری هم که دانشجویان کلمبیا کردن چندین دهه قبل، نسل‌های قبلی در جنگ ویتنام کردن و تأثیرش رو بعداً دیدن در خروج آمریکا. الان هم این کاری که داره انجام میشه تأثیراتش رو به نظر من در آینده نشون میده. حالا از بحثمون خارج شدیم. بحث خامنه‌ای بود. اگه می‌دونستم خامنه‌ای هم به همین مزاویه داره به غلط میگه. یعنی این دانشجو علیه خامنه‌ای هستن، علیه سلطان، علیه استبدادن، علیه زورگویی ان. کسی که خودش این کارها رو 100 درجه بدتر، یعنی اصلا قابل مقایسه نیست. الان شما فکر کنید در دانشگاه‌های ایران، حالا اینا مسائل خود ایران اجازه نمیدن، وای به حال اینکه دانشجویی بخواد بره از اسرائیل حمایت بکنه. چه تصور کنید در یکی از دانشگاه ایران چند نفر چادر بزنن با پرچم اسرائیل اونجا. ممنونم از شما علی افشاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. رسانه‌های اسرائیلی به نقل از دفتر نخست وزیر این کشور گزارش دادن بنیامین نتانیاهو به وزیر خارجه آمریکا آنتونی بلینکن گفته عملیات زمینی به رفح حتمیه و اسرائیل توافقی رو که شامل پایان جنگ باشه نمیپذیره. این هفتمین سفر بلینکن بعد از حمله 7 اکتبر حماس به اسرائیل و این بار او تلاش میکنه توافقی رو به پیش ببره که به آزادی شماری از گروگانها و توقف درگیری‌ها و رسوندن کمک به غزه منجر بشه. پیشتر آقای بلینکن از حماس خواسته پیشنهاد به گفته او سخاوتمندانه‌ای که با میانجیگری مصر ارائه شده رو بپذیره. رویترز میگه توافقی که روی میز حماس قرار داره میتونه به آزادی 33 گروگان در ازای آزادی تعداد زیادی از فلسطینی‌ها و وقفه در جنگ منجر بشه. حماس گفته هنوز در حال بررسی این پیشنهاده. آقای بلینکن بعد از دیدار با مقامات اسرائیلی به خبرنگاران گفته آمریکا از عملیات نظامی در رفح بدون طرحی برای محافظت از غیر نظامیان حمایت نمی‌کنه. Israel has made
اسرائیل در پیشنهادی که روی میز است درباره موارد مهمی سازش کرده که نشان می‌دهد این کشور تمایل و آمادگی لازم برای دستیابی به این توافق را دارد. اکنون همانطور که گفته ایم نوبت حماس است. حماس باید تصمیم بگیرد که آیا این توافق را میپذیرد و واقعاً وضعیت را برای مردمی که ادعا میکند با آنها در غزه اهمیت میدهد بهبود میبخشد یا خیر. زمان برای تأخیر و چانه‌زنی بیشتر نیست. توافق روی میز است. باید آن را بپذیرند. درباره رفح موضع ما روشن است و تغییری نکرده و نخواهد کرد. ما از عملیات نظامی گسترده در رفح بدون یک برنامه مؤثر برای اطمینان از امنیت غیر نظامیان حمایت نمی‌کنیم. و خیر، ما چنین طرحی را ندیدیم. منش امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، همین کمی پیشتر دیدم که اسامه همدان از مقامات ارشد حماس به المنار گفته که ما خیلی روشن کردیم که موضعمون در مورد این پیشنویس مذاکرات منفی هست. چقدر فکر میکنید که هر نوع احتمال توافق بین حماس و اسرائیل تقریبا امکان پذیر نیست دیگه الان؟ ببینید، تمام آنچه که ما امروز بگیم یا دیروز و پریروز گفتیم جنبه حدس و گمان داره و هیچ چیز قطعی نیست. برخی از سرکردگان حماس ابراز خوشبینی کردن، قرار فردا پاسخ خودشون رو رسما به دولت قاهره ارائه بدن. اگر ارائه بدن اونها ابراز خوشبینی میکنن. نتانیاهو در اسرائیل بسیار ابراز بدبینی میکنه. روی هم رفته باید گفت که فشارهای ایالات متحده بر اسرائیل، فشارهای مصر بر حماس تلاش میکنن که این دو طرف رو به هم نزدیک بکنن و آقای نتانیاهو نه فقط زیر فشار ایالات متحده قرار داره، زیر فشار دولت خودش و گروه راستگرای اون هم قرار داره. ولی سفر آقای بلینکن این بار واقعا سفر بسیار سنگینی بود و موضوعهای متعددی مطرح شد که هر کدوم از اونها اهمیت بسیار داره. مسئله این که آیا اسرائیل به رفح حمله کنه یا نکنه، مسئله افزایش کمک‌های انسان دوستانه به غزه، این فشار نتیجه بخش بوده. ما الان بارانداز یا اسکله نظامی ایالات متحده در دریای مدیترانه رو می‌بینیم که در حال تکمیل شدن و به زودی به راه خواهد افتاد. از سوی دیگر اسرائیل برای نخستین بار اجازه داد که از طریق کشور اردن و از طریق خاک اسرائیل کامیون‌ها وارد بشن از گذرگاه ارس که در گذشته معمولاً اکثر کامیون‌های آذوقه و غیره از اونجا رد می‌شدن، غذا و دارو و حتی سوخت رو به غزه برسونند، که یعنی در مجموع اسرائیل تسلیم شده به فشار و خواسته ایالات متحده که بر میزان کمک‌های انسان دوستانه روزانه به غزه افزوده بشه. بعد مسئله جنگ جنگ احتمالی بین اسرائیل و حزب الله در شمال، ما می‌بینیم که رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل امروز از اون جبهه دیدن میکنه و سخنانی میگوید که مفهومش این است که جنگ علیه حزب الله حتمی خواهد بود یا احتمالش بسیار بسیار زیاده و میگوید که ما در انتظار دریافت دستور دولت هستیم و ایالات متحده همچنان خوشبینه که اگر در غزه توافقی به دست بیاد این روی نبرد و نزاعی که در شمال هست تاثیرگذار خواهد بود و حزب الله ممکنه که عملیات تعرضی خودش رو متوقف بکنه. یک مسئله بسیار مهم دیگر که هم برای اسرائیل، هم برای ایالات متحده و هم برای دولت ریاض بسیار مهم هست این است که دولت عربستان میگوید که ما دیگه صبرمون داره تمام میشه، دیگه نمیخوایم منتظر بشیم که اسرائیل به ما خبر بده که آیا با تشکیل کشور مستقل فلسطینی موافقت خواهد کرد یا نخواهد کرد.
ما دیگه میخوایم که اسرائیل رو کنار بذاریم. آقای آمریکا بیا با ما پیمان نظامی یک طرفه امضا کن و امضای این پیمان از جمله وابسته به این هست که دولت آمریکا اجازه بده که یک کوره اتمی ظاهراً برای تولید برق در عربستان به وجود بیاد که این میتونه زمینه برای رفتن به مسیر بمب هسته‌ای باشه. عربستان بسیار نگران از تعرض‌های احتمالی حکومت ایران و میخواهد که یک چتر حمایتی داشته باشه. تمام این موضوعها در هم آمیخته و امیدواریم که در ظرف فردا یا هفته‌های آینده یکم اوضاع روشن‌تر بشه. خیلی خوشبین نیستم. بفرمایید. آخر این نزاع چه باید بشه برای اسرائیل که فکر میکنید به یک آتش بس طولانی مدت رضایت بدن؟ چون الان آقای نتانیاهو به وزیر خارجه آمریکا گفته که توافقی که درش پایان جنگ باشه رو نمیپذیره. این یکی دیگه از مشکلاتی است که آقای نتانیاهو با دولت خودش داره. سموتریچ و بنگویر میگویند که اگر اسرائیل حاضر بشه که یک چنین امتیازاتی رو بده، ما از دولتش کنارگیری خواهیم کرد. آیا مفهوم این سخنان و این تهدیدها چی هست؟ شاید نباید خیلی جدی گرفت، ولی به هر حال آقای نتانیاهو باید این رو به حساب بیاره و اگر اونها عملی بکنن، بعد نتانیاهو باید ببینه که با کدام یک از احزاب میتونه دولت ائتلافی خودش رو نگه داره و اکثریت پارلمانیش رو حفظ بکنه. این یک امر دومی که برای خود آقای نتانیاهو که همیشه با برپایی دولت مستقل فلسطینی مخالفت کرده و پول زیاد و انرژی زیاد صرف کرده در مورد جنگ در غزه، بدون اینکه یک دستاورد ملموس داشته باشه، اگر موافقت بکنه، اون موقع وضعیت خودش متزلزل خواهد شد. اوضاع بسیار سیاله و باید ببینیم که روزهای آینده چه خواهد آورد. ممنونم از شما منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. و ممنون از شما برای همراهی با این بخش از برنامه 24. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا در واشنگتن دی سی به پایان می‌بریم.